باید عقل را پیشوای خودتون قرار بدید و اسلام را مقتدای خودتون قرار بدید و در مقابل اسلام همه خاضع باشید و به حکم عقل عمل کنید و عقل و اسلام میگوید شما با هم متحد باشید و اگر متحد باشید هیچ کشوری به شما نمیتواند تعدی کند. اسرائیل جرأت به خودش نمیداد که در این کشورها باقی بماند و در زمینهای غصبی باقی بماند اگر شما با هم متحد بشید. اکنون که با هم اختلاف دارید، اسرائیل فریاد میزند که هیچ قدرتی نمیتواند، برای اینکه او پشتوانش امریکاست و ملت‌های ما پشتوانشون خداست. اینجا مرکز مقاومت است.